آمد نوروز یادگار نیاکان، آمد نوروز یادگار نیاکان. خرم شد از بهار کشور ایران، رفت دوباره به سبزکاری نوروز، رنگ سیاهی ز روسپید زمستان. زال زر روزگار باز چه سان شد، از مدد فرودین چو رستم دستان. نرمی صوت نسیم گوش نوازد، از پس بوران و برف و غرش طوفان. لانه زاغان شوم گشته تهی باز، مژده که آمد دوباره بلبل خوشخوان. آتش زردشت بین به دامن لاله، گرم نموده ز مهر خانه ساسان. شبنم بر روی گل به بوسه تو گویی، گریه ابسال برده پیش سلامان. هر جا سبز است یار در بغل یار، هر جا خیمه است دوست در بر جانان. گونه معشوق بین ز بوسه عاشق، تر شده چون برگ گل ز قطره باران. برگ درختان ببین که پوشش نو کرد، بر تن هر شاخ و کند جامه خلقان. زیور نو بر تن زمین و زمان بین، بعد دی و بهمن برهنه و عریان. بنگر بر مرغزار این همه نعمت، بشنو در دشتزار این همه الحان. سوسن و نسرین و یاس و صد گل صد برگ، سرخ و سفید و بنفش در همه الوان. قمری و کبک و هزار مرغ خوش آواز، ساخته کنسرت ها به کوه و بیابان. جلوه زیبایی خداست به هر جا، تا که بیاری به پیش حضرتش ایمان. کافر بی حجت است زین همه آیه، مشرک بی منطق است زین همه برهان. کور بود هر که بیند این همه اعجاز، سبحه نگیرد ز لطف حضرت سبحان. لال بود هر که گاه دیدن نوروز، حمد نگوید برای قدرت یزدان. این همه زیبایی و طراوت و شادی، چون که ببینی به جلوه در همه بستان. بر سر سفره بنه ز سین مقدس، تا نشوی نامراد و بخت پریشان. سکه و سیر و سماق و سنجد و زان پس، با سمنو سبزه آر و سیب بر این خوان. عشرت نقدی که هست نیک نگه دار، غصه و غم را بده به نسیه نسیان. جام می صاف عشق را به محبت، شادی یاران بگیر و نعمت اخوان. گرچه بگوید به کین دشمن بدخواه، یاوه و بیهوده حرف های فراوان. باک مدار آنچه ژاژ خاید نامرد، بیم مدار ار چه سرد گوید کشخوان. دیو سرشتند و دیو هیچ نخواهد، جز هوس تاج و تخت قصر سلیمان. گرچه به سحر آورند مار و عصایی، نیست هم آورد چوب موسی عمران. از عظمت جایگاه فضل تو رفته است، رغم اعالی ورای پایه کیوان. فصل بهار است خیز و این همه بگذار، جانب صحرا بگیر و شعر و غزل خوان. سخت مگیر ای امین که رهزن ایام، کرده کمین عمر گیرد از تو چه آسان. سال دگر را کجا چنین کنی آغاز، سال دگر را کجا چنین کنی آغاز. دفتر عمرت نوشته روی به پایان، دفتر عمرت نوشته روی به پایان.